دانستنی های مثبت در مورد افغانستان، بهترین ها در مورد وطن عزیزمان. شماره 1: افغانستان ثروتمندترین کشور جهان است، البته از نظر داشتن معادن سرشار از سنگ‌ها و مواد قیمتی. کافی است اگر تنها معادن ولایت غزنی استخراج شوند و به فروش برسند، اقتصاد افغانستان 3 برابر اقتصاد عربستان رشد می‌کند. شماره 2: افغانستان کوهستانی ترین کشور جهان است. این کشور بلندترین و زیباترین کوه‌ها را در پیکر خود جا داده است. شماره 3: افغانستان زیباترین کشور جهان است. این کشور دارای 4 فصل کامل می باشد که به صورت منظم 3 ماه بهار، 3 ماه تابستان، 3 ماه خزان و 3 ماه زمستان دارد. وجود کوههای بلند، جنگل‌های انبوه، دره‌ها، دریاها و آبشارها به زیبایی این کشور افزودند. شماره 4: افغانستان زیباترین دختران جهان را دارد. بسیاری از ولایات و مناطق مشخص افغانستان در زیبایی دخترانشان شهره آفاقند. دختران کابلی، بدخشانی، هراتی، قندهاری، نورستانی، بلخی و به همین ترتیب تمامی ولایات افغانستان دارای زیبایی طبیعی و سرشار از عشق و عاطفه اند. شماره 5: افغانستان دارای غنامندترین ادبیات جهان است. شهرهای بلخ، کابل، هرات و بدخشان قدیمی ترین شهرهای جهانند و این شهرها بزرگترین و بیشترین شاعران و نویسندگان زبان و ادبیات فارسی را در خود جای دادند. شماره 6: افغانستان دارای مهمان نوازترین مردمانند. مهمان نوازی مردم افغانستان در همه جا زبان زد است. نیازی نیست در این مورد بحث کنیم. شماره 7: افغانستان دارای بیشترین نیروی جوان است. بیشترین جمعیت افغانستان را جوانان تشکیل می دهند. اگر از این نیروی بزرگ فکری و فیزیکی استفاده شود، افغانستان گل و گلزار می گردد. شماره 8: افغانستان سرزمین زنهای قهرمان است. زنان با همه مشکلاتی که در افغانستان دارند، با کوهی از صبر خانواده را اداره می کنند، هم غذا می پزند، هم از کودکان مواظبت می کنند و هم صدها درد و رنج را تا اخیر زندگی تحمل می کنند. شماره 9: افغانستان خوشمزه ترین محصولات زراعتی را دارد. بیشترین محصولات زراعتی در افغانستان ارگانیکند و دارای مزه و لذت بی‌نظیرند، در حالی که در اکثر کشورهای جهان محصولات زراعتی با ترفندهای مصنوعی ساخته می شوند. و بالاخره شماره 10: افغانستان دارای بهترین و مؤثرترین چینل یوتیوب است که شما را با سبک و شیوه خاص از موضوعات مختلف در افغانستان آگاه می سازد و آن چینل خودتان افغانستان ژورنال است. افغانستان ژورنال نزدیک به 1 سال قبل توسط نعیم شریفی و من رامش آرمان ایجاد شد که تاکنون توانسته است مخاطبان، هواداران، مخالفان و طرفداران زیاد را با خود داشته باشد. پس همیشه با افغانستان ژورنال باشید و به قضایا از دید متفاوت نگاه کنید. افغانستان ژورنال پیشگام در عرصه آگاهی دهی.